به نام خدای بزرگ و مهربان، شاگردای عزیز، شروع میکنیم بخیر به درس دوم. عزیزا، ما در درس قبلی راجع به خود ریاضی و اعداد و طبقه بندی اعداد صحبت کردیم. امروز بخیر نوبت میرسه که ما راجع به عملیات اساسی علم حساب بحث خود آغاز کنیم. زمانی که عملیات میگم 4 عملیه مطرح است که البته درس امروز ما بالای عملیات اساسی حساب است. 4 عملیه را ما بررسی خود کردیم که عبارت از یک عملیه جمع، 2 عملیه تفریق، 3 عملیه ضرب و 4 عملیه تقسیم. ما مورد مطالعه خود به ترتیب قرار میدیم. البته در قدم اول پیش از اینکه ما عملیات جمع و تفریق و ضرب و تقسیم آغاز بکنم، یک چیز دیگه هم در جریان ریاضیات وجود داره که عبارت از استعمال قوس ها هست. استعمال قوس ها هم در ریاضی و بالاخره در بخش حساب، در بخش الجبر ما با او مقابل میشیم که البته عمدتاً 3 نوع قوس ها وجود داره که در مواقع معینش، در موقع ضرورت از او استفاده میکنیم که عبارت از اول قوس خرد است، قوس خرد یا به اینیش سمبول قوس هلالین هم یادش میکنن. دوم قوس متوسط، قوس متوسط که البته قوس ست هم برش میگن یک قوس. و سوم قوس کلان، قوس کلان یا قوس مربعی هم برش یاد میکنن. 3 نوع قوس ها وجود داره. حتی اگر دوستای عزیز توجه کرده باشین در ادبیات زبان دری و پشتو هم بعض اوقات قوس های هلالین به خاطر مفهوم یا معنای یک چیز نیز استعمال میشه. یعنی همون ترتیبی که در ادبیات مورد استفاده است، در ریاضیات نیز مورد استفاده است که در بعض مواقع ضرورت میشه داشته باشیم. قوس خرد است، قوس متوسط است و قوس کلان که البته ترتیب اجرا یا رفع این قوس ها اول قوس خرد خلاص میشه، رفع میشه، بعدا به نوبت قوس متوسط و در اخیر قوس کلان که در مسائل الجبری، در افاده الجبری بیشتر به او برخورد خود کردیم نسبت به بخش های حساب. اما ضرور است که باید همینجا بگوییم که یعنی در جریان عملیه ها میتونه این قوس ها استعمال شود، با حافظه تان داشته باشید. خب اینو شما یادداشت میکنین که ما شروع کنم بخیر بالای عملیه جمع. خب شاگردای عزیز و محترم، حال شروع میکنیم بخیر سر اولین عملی حسابی که عبارت از عملیه جمع است. عملیه جمع اعداد کامل. پیشتر براتون گفتم که 0 تا به 9 عبارت از اعداد کامل هستند. پس اول شروع میکنیم بالای عملیه جمع. عملیه جمع اعداد کامل. جمع با یک جا کردن گفته میشه. البته یک جا کردن کمیت های همجنس. نمیشه که بگوییم 5 تا کتابچه جمع 3 دانه قلم مساوی به 8 دانه کتابچه میشه، یا 5 دانه قلم جمع 3 دانه کتابچه مساوی به 8 دانه کتابچه میشه. اشتباه است. کمیت هایی که همجنس هستند اونها قابلیت جمع و تفریق دارن. خیبنان یک جایی کردن مقادیر و کمیت های همجنس عبارت از عملیه جمع هستند. که البته به خاطرتان داشته باشین که در عملیه جمع قابل یادآوری میدانیم که 5 فرزند جمع 4
مساوی به 4 جمع 5 است. این خاصیت به نام خاصیت تبدیلی یاد میکنن. خاصیت تبدیلی. و در نتیجه جمع کدام تغییر نمیاد. 5 جمع 4 هم مساوی به 9 است و 4 جمع 5 هم مساوی به 9 است. این خاصیت جمع میپذیره، به نام خاصیت تبدیلی یاد میکنن. به می ترتیب در جمع خاصیت اتحادی هم وجود داره. خاصیت اتحادی مثلا 2 جمع 5 جمع 3 مساوی است به 2 جمع 5 جمع 3. این خاصیت اتحاد و اتفاق است، اتحادی است. هیچ گونه کدام مشکل را بار نمیاره. چی بگوییم که 2 جمع 5 و 3 8 و اینجا بگوییم 5 جمع 2 7 جمع 3. 2 جمع 8 هم مساوی به 10 و 7 جمع 3 هم مساوی به 10. در اصل جمع کدام تفاوت به بار نمیآید. بنان اینی خاصیت به نام خاصیت اتحادی در جمع یاد میکنن که حافظتان باشه که همین اساس هست. باز بسانا در بخش ریاضیات وقتی که خاصیت اتحادی میگم یا خاصیت تبدیلی میگم، اونجا متوجه باشین که باز برای حروف کار میکنیم دیگه. وقت باز درک کرده بتونی که چطور خاصیت اتحادی وجود داره یا خاصیت تبدیلی وجود داره. همچنان یک گپ دیگه هم به خاطرتان باشه که عنصر عینیت در جمع، عنصر عینیت در جمع عبارت از صفر است. 0 جمع 7 مساوی به 7 جمع 0. 0 جمع 7 7 است. هیچ چیزی که چونی ست خالی است، کدام عنصر نداره. که یک ست که 7 عنصر داره پس هم مساوی به 7 است. و 7 جمع یک ست خالی، ستی که 7 عنصر داره جمع 0 که هیچ عنصر نداره یک ست خالی، نتیجه 7 است. پس بنون 0 عنصر عینیت میشه در عملیه جمع. این به خاطرتان باشه. و در مورد 0 فقط همین قدر گفتم که فعلا باز پسان کمی بیشتر سر از این صحبت میکنیم که 0 یک ست خالی است. ستی که عنصر نداره او را توسط سمبل این شکل نشان داده میشه که 0 است. و در عملیه جمع عنصر عینیت است. عین خود عدد به دست میاره. عین خود عدد 7 جمع 0 0 جمع 7 عین چیز است، نتیجه 7. و در اصل کدام تغییر نمیاد. این خاصیت عنصر عینیت جمع برای ما ارائه میکنه. حالا توجه کنین که اگر یکی دو مثال از جمع براتون کار بکنم بد نخواد شد. و گرچه که میفهمم نام خدا امیتان دارای اوش خوب هستین و زیاد مطالبه در علم حساب میفهمین، اما به خاطر یادآوری فرض کنیم که داشته باشیم 275 جمع 1342 میخوایم جمع کنیم. توجه بکنین این جمع سطری میگن. 1 ها 10 ها 100 ها هزار، اما 1 ها 10 ها 100 ها. رقم 1 ها را همراه 1 ها، رقم 10 ها را همراه 10 ها و رقم 100 ها را همراه 100 ها و رقم 1000 را همراه رقم 1000 جمع میکنیم. و اگر نبود خیر از خودش نشه میکنیم. توجه کنید رقم 1 ها 5، رقم 1 ها 2، 5 جمع 2 7 در رقم 1 ها. 7 جمع 4 11 رقم 10 ها است. 11 11 یکش یک دانه اصل، یعنی به این معنی که از خانه دهی به خانه صدی آمدیم. 10 دانه دهی بچیم یک دانه صدی نمیشه. همونطور که 10 دانه روپیگی مساوی به یک دانه دهی میشه، خود 10 دانه در روپیگی هم مساوی به یک دانه صدی میشه، 10 دانه صدی هم مساوی به یک دانه هزاری میشه. خب بنان اونمو که اصل میگیریم دقیقاً 10 دانه دهی رو به یک دانه صدی تبدیل میکنیم. اگر ضرورت شد 10 دانه صدی رو به 10 دانه با یک دانه هزاری تبدیل کرده میتونیم. اون از خاطر اصل میگیریم. بازم دقت کنین 2 جمع 5 7، 4 جمع 7 11 یک اصل، یعنی به این معنی که از خانه دهی به خانه صدی یک دانه صدی آمد. یک اصل 1 و 2 3 3 و 3 6. خانه هزار چیز نداریم، خودش 1617 اصل جمع است که البته میتونیم ایره به این شکل هم نشته کنیم 275 جمع 1342.
اینی علامه یا سمبل جمع است. توجه کنید بازپسانا در الجبر رسیدیم سمبل مثبت و علامه جمع عین سمبل است، اما طرز بیان فرق میکنه که فعلا ما سر سمبل جمع علامه جمع است به کار میریم و میفهمم که انشالله میفهمین. همینطور یاد دارین که رقم یک ها زیر هم، رقم صدها زیر هم، رقم ده ها زیر هم، رقم صدها زیر هم و خانه هزار زیر هم. بازم جمع میکنیم. 5 جمع 2 7، 4 جمع 7 11، یک اصل، یعنی به این معنا که ما 10 دانه دهی یک اصل آوردیم به یک دانه صدی. 1 و 2 3 3 و 3 6. این یک در حقیقت اصل است که از دهی ها به صدی تبدیل شده. یک دانه صدی اینجا آمده، یک دانه صدی اینجا، دو تا صدی همی 300، 3 تا دیگه 600. کدام اصل دیگه نداریم، یکم خودش. بازم ندیه این چیز به خاطرتون باشه بچیم که اینی دو عدد به نام اجزای جمع، اجزای جمع و این به نام اصل جمع، اصل جمع یاد میکنن. یک جزء جمع دیگه جزء جمع و این هم عبارت از اصل جمع. چندین ارقام که زیر هم معلوم شد براتون در مکتب بگویه که گفته پرکتیس هم کردین، میتونین جمع کنین. مثلا 12543 1002 741350 میخوایم جمع کنیم. یا هم یک جزء جمع است، یا هم جزء جمع است، یا هم جزء جمع است. و ببینین دقت مسئله در کجاست که ارقام زیر هم قرار میگیرن. رقم یک ها، رقم ده ها، رقم صدها، رقم هزار، رقم 10,000 و رقم میلیون، همه زیر هم باید قرار بگیره. اگر این طبقه بندی از پیشتان غلط شد، اصل جمع غلط میکنین. 3 و 2 5، 5 و 0 5، 4 و 5 9، 5 و 3 8، 2 و 1 3، 3 و 1 4، خانه 10,000 1 و 4 5 و این هم 7. ببین چطور میخوانیم؟ این تا آسان 754 خانه 1000 است نه؟ 754 1895 این عبارت از اصل جمع. مثل زی چندین اعداد شما میتونین در خانه پرکتیس کنین و جمع بکنین. عزیزا برای که پرکتیستان قوی شه و ما عقیده دارم نام خدا همیتون در این عملیات چارگانه حسابی خیلی تکله هستین، تیار هستین، میتونین. خب پیشتر خود رفتیم. خود شاگردای عزیز بر جمع همین قدر کافی است. بهتر است که برم عملیه تفریق کمک تشریح کنم. دوم عملیه تفریق اعداد کامل، عملیه تفریق اعداد کامل. دوستا تفریق به معنای کم کردن است شاگردای عزیز. از یک چیز، از یک مقدار کم بکنیم. این عملیه تفریق گفته میشه، کم کردن از یک مقدار. من تو توجه کنیم بچیم که از یک مقدار بزرگ یک مقدار کوچک کم شده میتونه. هیچ وقت از یک مقدار کم مقدار بزرگ کم کرده نمیتونیم در حساب. از اون خاطر در پا داشته باشیم 20 روپیه خرج کرده میتونیم؟ یقینا که نمیتونیم. اگر 20 روپیه داشته باشیم ده چی که 12 و 13 و 15 و تا 19 روپیه حتی تا 20 روپیه هم خرج کرده میتونیم. اما از 20 روپیه 25 روپیه خرج کردن نمیتونیم. بنابراین در عملیه تفریق توجه کنین که از عدد بزرگ عدد کوچک تفریق میشه. ایره به یادتون داشته باشین. مثلا زمانی که میگم منتها بازم مثل عملیه جمع همجنس باید باشه. از 5 دانه کتابچه 2 دانه قلم تفریق کنی 3 دانه کتابچه بگویم ما خب بازم اشتباه کردیم. ممکن نیست. باید کمیت ها هم جنس باشن که از هم دیگه تفریق شود. از 8 دانه قلم 5 دانه شک تفریق کنیم 3 دانه قلم باقی مانه که البته او هم قلم باشه. پس تفریق کم کردن کمیت های هم جنس عملیه تفریق در حساب میگن. مثلا زمانی که نوشته میکنم 74 و تفریق میکنیم 52 را، یقینا دقت کنین که ایره به نام مفروق
این به نام مفروق منه. مفروق منه و آنچه که نتیجه آمد عبارت از حاصل تفریق است و میبینین که مفروق بزرگ است اما مفروق منه کوچک است که قابلیت تفریق داره. از 4 که 2 کم شد 2 باقی ماند، از 7 که 5 کم شد 2. پس حاصل تفریق عبارت از 22 است و از عدد بزرگ عدد کوچک تفریق میکنیم. یک چیز دیگر هم در عملیه تفریق متوجه شین. مثلا 314 میخوایم تفریق کنیم 258. 314 بزرگ است، مفروق بزرگ است، مفروق منه کوچک است. قابلیت تفریق ممکن است، امکان داره که ما تفریق بکنیم. از 4 8 نمیره. یعنی به این معنی که 4 رو داریم در خانه یکا و 8 رو باید کم کنیم که ممکن نیست. مجبور هستیم. این خانه 10 است. یک دونه دهی بر از این قرض میکنیم. یک دونه دهی که کت 4 قرض کنیم میشه 14. از 14 که خب ببینید این خانه یکا بود. این 10 از 10 یک دونه دهی قرض کردم، پولیسیا کردم به اصطلاح 10 دانه روپگی شد. 4 دانه روپگی دیگه هم داشتم 14 دانه روپگی شد. 14 دانه روپگی 8 دانهش کم شد. چند تاش باقی مونه؟ 6 دانهش باقی مونه. اینجا چند تا دهی باقی ماند؟ هیچ دهی باقی نموند. خب اینجا 0 مونده دیگه. 0 مونده. ناگزیر هستم بیایم از صدی پولیسیا کنم، مایده کنم به اصطلاح عام. یک دانه صدی را به درپگی پولیسیا میکنیم. چند تا درپگی میشه یک دانه صدی؟ آفرین 10 دانه. وقتی که این را آوردیم پالی 0 موندیم 10 دانه. 10 دانه درپگی داره این حاله. حالا از 10 دانه درپگی که 5 تا ایباره چند تا درپگی میمونه؟ 5 دانه درپگی. نوت درپگی 5 دانش باقی موند. اینجا چند موند؟ اینجا خانه صدی 3 دانه داشتیم، یک دانش برازی گرفتیم، پولیسیا کردیم، 2 دانه صدی موند. از 2 دانه صدی که 2 تا صدی رو خرج کردیم چند روپیه دیگه پیش ما میمونه؟ واضحه که چی نمیمونه؟ 0. آیا 0 به طرف دست چپ کدام ارزش داره؟ قابل خوانش هست؟ نه خیر نیست. خیر که نیست، در واقع ما 56 دارم که عبارت از حاصل تفریق است. حاصل تفریق. یعنی بازم تکرار میکنم اینجا را خیلی توجه کنین. من صاحبای عزیز به انواع مختلف به زبان مختلف براتون میگه، اما ساده ترینش به یادتان باشه بچیم که مثل که شما در روپیگی پولیسیا میکنین به 10 دانه روپگی، یک دانه صدی را به 10 دانه در روپگی، یک دانه ازوری را به 10 دانه 100 روپگی، نوت 100 روپگی تبدیل میکنین. عین عملیات اینجا کاملا یک علم اجتماعی است، یک علم طبیعی است، قابل درک است. 4 دانه روپگی دارم، 8 روپگی کم نمیشه. این کم است، زیاد است. ناگزیر هستم از دهی یک دانه اینجا میارم. یک دانه دهی 10 دانه روپگی میشه. 4 دانه روپگی هم دارم. چند دانه روپگی شد؟ 14 دانه روپگی. از 14 دانه روپگی که 8 تاش کم شد 6 دانه روپگی باقی ماند یا نه؟ بله دقیق. اینجا خیلی چند دانه دهی باقی ماند؟ یک دانه دهی داشتم، او را پولیسیا کردم، برازی دادم، هیچ برای من درپگی نماند. خب مجبور هستم یک دانه صدی را پولیسیا کنم. یک دانه صدی را به نوت درپگی 10 دانه نوت درپگی میشه. 10 دانه اینجا چون هیچ چیز باقی نمانده بود، 10 دانه درپگی. از 10 دانه درپگی که 5 دانه درپگیش کم شد 5 دانه باقی میمونه. اینجا من 2 دانه صدی دارم، 2 دانه صدی قرضدار هستم. این به این میتونم برای من هیچ چیز باقی نمونه. پس 56 عبارت از حاصل تفریق این عملیه تفریق ما خواهد بود. انشالله که در این مورد کدام مشکل نداره. یاد گرفتیم که چطور ممکن است تفریق بکنه. قابل یادآوری میدانم عزیزای گلم که در عملیه تفریق خاصیت تبدیلی وجود نداره، خاصیت اتحادی وجود نداره. عنصر عینیت علاوه 0 است، اما فقط از یک جهت. یعنی خاصیت تبدیلی را شما در تفریق دیده نمیتونین. 8 منفی 5 مساوی به 3 است، اما 5 منفی 8 که جایا تبدیل شود حال فعلا تفریق کردن نمیتونیم. چرا؟ پیسه ما کم است، مفروق خرد است، مفروق منه بزرگ است، نمیتونیم. پس بنا نمیتونم بگویم که 8 منفی 5 مساوی به 5 منفی 8 میشه. امکان نداره، با هم مساوی نیستن. به همین ترتیب در خاصیت اتحادی نیز ممکن نیست. در عنصر عینیت در تفریق فقط میتونم بگویم که 4 منفی 0 مساوی به 4 است. 0 از یک جهت،
یک عنصر عینیت در تفریق میشه، اما از هیچ جهت باز امکان نداره 0-4. نمیتونم بگویم مساوی به 4 میشه، چون من هیچ پیسه ندارم، 4 به قرضدار هستم. خب ممکن نیست که من بتونم ایره تفریق بکنم. پس بنان خاصیت تبدیلی، خاصیت اتحادی و تا عنصر عینیت از یک جهت 0 مساوی میشه، اما از جهت تبدیلیش وجود نداره، در عملی تفریق قابل تطبیق نمی باشه. دوستای گلم، فکر میکنم که برای درس امروز تا اینمی عملیه کافی است. باز اگر حیات باقی بود انشاءالله الرحمن در خدمتتان خواهد بودم. در درس سوم راجع به عملی ضرب همراهتان صحبت میکنیم. تا درس سوم شما را به خداوند بزرگ و مهربان و یکتا میسپارم. امیدوار هستم که یک بار به تکرار ببینین، از موادایی که استادای عزیزتان برتان میته استفاده از می بکنین. تا درس دیگه الله نگهدارتان. خدا حافظ عزیزان.